салом ва хуш омадед бинандагони азиз ба барномаи ахбори озодӣ ки навгониҳои тоҷикистону ҷаҳонро фаро мегирад. Имрӯз 13 ноябр аст ва ин мавзӯъҳоро пешниҳоди шумо мекунем. тафсилоти занозании гурӯҳи муҳоҷирон дар прокшинаи Москав. шоҳидон мегӯянд баҳс барои таъмири нархи як хона ба амал омадааст. баъд аз мулоқоти бо муваффақият бо Дональд Трамп, Қосимҷомарт Тоқаев, президенти Қазоқистон ба Русия рафт то садоқаташро ба Путин бори дигар собит кунад. ва зани тоҷикистонӣ ки шавҳари афғон дорад, аз Толибон фирор кардаву акнун дар ватан сарсону парешон аст. ҳар ҷой равам, масалан як мактаб дигар бисёр кӯдакои ма ранҷ дид. мақомоти Русия шуморе аз шаҳрвандони Тоҷикистонро дар пайи занозании оммавии муҳоҷирон дар маҷмаи истиқоматии Прокшина дар шаҳри Москав боздошт ва нисбаташон аз рӯи моддаи авбошии гурӯҳи парвандаи ҷиноятӣ боз карданд. дар ин ҳодиса ки охири моҳи гузашта ба амал омада буд, даҳҳо муҳоҷир бо белу калтак ба ҳам дарафтоданд. дар пай вакилони рус хостори сахттар кардани назорат аз болои муҳоҷирон шуданд. ҷузъиёти нави ин ҷанҷолро аз забони ҳамкорам Муҳаммад Вафо ризозода мешунаве. 20 шаҳрванди Тоҷикистон дар пайи занозании гурӯҳи муҳоҷирон дар маҷмаи истиқоматии Прокшина дар шаҳри Москави Русия боздошт шуданд. занозании гурӯҳи муҳоҷирон рӯзи 25 октябр рух дод. муҳоҷири тоҷикистонӣ Зафар ки худро пайванди яке аз муҳоҷирони боздошт шуда маърифӣ кард, гуфт ду гурӯҳи муҳоҷирон барои гирифтани таъмири як хонаи якҳуҷраӣ занозанӣ карданд. چیکار فکر میکنی من جوری میکنم آدماشون فرار میکنن همه ایران رئیس نایوشون هم اصلا جمع میشن پشتی دون دانستان من نفرکار دادشون با چه موقع چی میگنه میان میزنن تا 25 دکبر است اینجا شما میکنه 10 کسای ما 10 کسای او. زفر گفت نسبت بازداشت شده ها با ماده اوباشی گروهی پرونده جنایی باز شده است. پلیس روسیه با علاوه پرونده جنایی نسبت اشتراکداران دیگری زنازانی جزای مأموری تعیین کرده است. نشریه کمرسانت روسیه با نقل از کمیته تفتیشاتی آن کشور نوشت جنجال مهاجران اختلاف بر سر نرخ تعمیری خانه بوده است. بختاور صفایف یک مهاجر فعال تاجیکستانی در روسیه گفت بیشتری زنازنی مهاجران کاری در ساختمان ها و از بحث اطراف نرخ کار سر میزند. در بازارها هستای محافظو هستای اخرانیکو هستای مثال کارمندای مقاماتی هستن در او جو نمیشود. این کارو основной در همون стройка میشود. وقتی که آدمیزات ناموسش که جقید و دیگه نه دیپورت نگاه میکنه نه گفتی گپو آزادیش نگاه میکنه. خیلی بچهای یوشان هستن آدمای مثال کلانسال کارو نمیکنن. این خیلی نه که بیا امیر ایروی قانون کنیم و ایروی وای کنیم، این خیلی گپ نیست. مثال یک از دامبانشو میخیزه یک گپ میزنه، همین میشه بین خشون رازبور ایش آدم فایرو میکنه، اوش آدم فایرو میکنه. در گذشته نیز بارها میان مهاجران کاری از آسیای مرکزی در روسیه زنازنی گروهی رخ داده است. مقامات روسیه بعدی به جوابگری مأموری جلب کردن اشتراکداران زنازنی آنها را از آن کشور برای مهلت‌های طولانی اخراج می‌کنند. اما آنچه اخیراً نوگانی دانسته می‌شود در صورتی که اگر مهاجران شهروندی روسیه را داشته باشند با بهانه اشتراک در زنازنی شهروندی آنها را نیز بیکار می‌کنند. در زنازنی پراکشینا مقامات روسیه گفتند شهروندی دو تن از اشتراکداران جنجال بیکار خواهد شد. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید. شما برنامه اخباری رادیو آزادی را تماشا دارید. روز یکشنبه در توشکند مشورت رهبران 5 کشور آسیای مرکزی با پرزیدنت آذربایجان ایلهام علیف برگزار می شود. کارشناسان میگویند توجه کشورهای عالم به همکاری با آسیای مرکزی موقع آنها را در عرصه جهانی تحکیم می بخشد. ولی به نظر می رسد رهبر قزاقستان قاسمجomart توقایف که بعد زیارت از واشنگتن به مسکو سفر کرد کوشش دارد موازنتی همکاری‌های کشورش با ممالک ابرقدرت را حفظ کند. ادامه موضوع در گزارش همکارم مومن احمدی.
بعد ملاقات رهبران بلندپایه کشورهای آسیای مرکزی در واشنگتن و امضای سازش‌های اقتصادی با ایالات متحده آمریکا به مبلغ میلیاردها دلار، پرزیدنت قزاقستان قاسم جامر توقیف به مسکو سفر کرد تا نقش بارز مسکو در این جمهوری را تصدیق کند. در روز اول توقیف با پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین ملاقات تنها به تنها دایر نموده، برنامه‌های مشترک در ساحه نفت و گاز و تأثیر تحریم آمریکایی شرکت‌های بزرگ نفت روسیه را بررسی کند. روز 12 نوامبر در انجام زیارت دو روزه به مسکو، توقیف در نشست مطبوعاتی مشترک با پوتین سفرش را نتیجه گیری کرد. ما موافقت کردیم که همکاری‌ها در ساحه استخراج و انتقال نفت و گاز، مواد سوخت، انگشت و نیروی برق را توسعه بخشیم. ما به طور مفصل همکاری‌های ساحه گاز و به ویژه تأمین گاز به مناطق مرزی با روسیه و همچنین صادرات گاز به کشورهای سوم را ارزیابی نمودیم. کارشناسان بر این نظرند که زمان سفر توقیف به روسیه تصادفی نیست. هفته گذشته در ملاقات رهبران 5 کشور آسیای مرکزی با پرزیدنت ایالات متحده آمریکا دونالد ترامپ، توقیف درباره صحیفه نو در روابط واشنگتن با 5 جمهوری آسیای مرکزی صحبت کرد. اندریو دی انیر، پژوهشگر شورای اتلانتیکی مرکزی اوراسیا میگوید بعد ملاقات با ترامپ موقع توقیف در مذاکراتش با پوتین تقویت یافت. سخنرانی و رفتاری توقیف در مقایسه با یک هفته پیش قدرت بیشتر کسب کرد. این وضع برای حمایت از صاحب استقلالی قزاقستان و منفعت‌های آمریکا بهتر است. با آغاز جنگ در اوکراین در ماه اوگوست سال 2022 و تحریم‌های غربی در مقابل مسکو برای ممالک آسیای مرکزی، امکانات نوی رشد همکاری‌ها با غرب پیدا شده است. با قول یونس شریفلی، سفر توقیف به مسکو نمایش صداقت آستانه به کرمل است که تلاش دارد نفوذش را در آسیای مرکزی حفظ کند. بعد ملاقات رهبران ایالات متحده آمریکا و کشورهای آسیای مرکزی، سفر به مسکو همچون تصدیق روابط استراتژیکی با مسکو و رفع نگرانی‌های الیت سیاسی روسیه است. سخنگوی کرمل دمیتری پسکوف به خبرنگاران گفت که رهبران روسیه و قزاقستان فعالیت کنسورسیوم لوله نفتی کسبی را بررسی کردند. 80% نفت قزاقستان توسط این لوله به بندرهای روسی در بحر سیاه و از آنجا به بازارهای جهانی صادر کرده می شود. در این لایحه شرکت‌های عظیم شورون و اکسون موبیل آمریکا نیز سهم دارند. شورای رادیو آزادی رید استاندیس جنبش میکند که به احتمال زیاد سفر توقیف اقدام دیپلماتی حساب شده برای دریافت موازنت میان بازیگری اساسی آسیای مرکزی روسیه، چین که در 10 سال اخیر نفوذ جدی در آسیای مرکزی پیدا کرده است و ممالک غرب است که میخواهند در این منطقه جای پا داشته باشند. برنامه را با گزارش از تاجیکستان ادامه میدهیم. در ناحیه مشچای ولایت سوخت عائله زندگی دارد که از شهروندان افغانستان و تاجیکستان ترکیب یافته است. هرچند آنها از زندگی یک جایه صاحب 4 فرزندند و خود را خوشبخت میدانند، طول 10 سال حیات یک جایهشان سرگردانی های زیادی را دیدند. به گفته این خانواده همه رنج هایشان بعد نفی شدن حکومت افغانستان به وقوع آمده است. فرزند محمدی زندگی آنها را به طور مختصر به رشته تصویر کشیده است. شهنازه مرادی و عطاالله حاجی زاده 11 سال با زندگی یک جایه دارند و صاحب 4 فرزند هستند. عطاالله زاده کشور افغانستان است و زمانی که به تاجیکستان در جستجوی کار آمده بود با همسرش شناس و عائله‌دار شده است. پس آنها در افغانستان زندگی را اختیار کردند و به گفته همسرش تا زمانی که طالبان به سر قدرت آمدند زندگی خوب داشتند. طالب شوهر ما زد، پاش شکست، ما این پای شکسته خانه آوردم. سفارتی حتی ما روسیه سفارتی روسیه رفتیم. مثلا رفتم پناه بردم، التماس کردم که من انتقال تی، چنانه که دولت ما با دولت روسیه بسیار هماهنگی خوب دارن. ما خبر شدم که مثلا شهرونده تاجیکستان سفارت روسیه انتقال داده. من رفتم، من گفتن که تو دیر کردی، ما وجه گرفتیم آدم رای کردیم. سفارت ازبکستان رفتم، نتونستم. دیگر خانه آمدم، شب بود، طالبا حمله آوردن بالای خانه. شهنازه میگوید بعد این حادثه خانه گریز گشته و سرسانی های زندگیشان آغاز گشته است.
تای در سفارت خودمان هم آمدم در همین افغانستان. بچه های خودمان گفتن که از دست ما هیچ چیز نمی بیاد. کارمندا 2 بچه بود همونجا کارمند، گفتن ما هیچ کار کرده نمیتونیم، اگر ما حالی از تو دفاع کنیم ما امکان داره جان خودمان از دستیم. و یارم هیچ چیز از دستشان نامد، مجبور شدم به کوه تپه ها پناه بردم، به دهه قشلاق بغلان میگن اینا، در بغلان پناه بردم. حدود 1 سال ما در قشلاق اینا زندگی کردم. مثلا در جایی که تنها انسان آب میخورد و همین زمین به گندم تا کاشتی میخوری زنده میمانی، دیگر کار و بار مثلا درس و تعلیم و تربیه و کودکستان و این خیلی چیزا نبود، صدیق و هیچ چیز نبود. سپس این خانواده به ایران فرار کرده است. بعد زندگی چند ماه سال 2024 به تاجیکستان آمد و سرآغاز در ناحیه جبار رسولوف مقیمی شد، ولی بنابر مشکلی جایزی است نتوانست قید رسمی بگیرد. ناحیه مسجد که هست تو میتونی شوهرت برده در ناحیه مسجد در همون خانه که رجیستراسیون هست، خانه مادرت، همینم برده همونجا رجیستراسیون میکنی، همونجا زندگی میکنی. ما اینا در اینجا به قید نمیگیریم. اینش که نگرفتن، باز دنبال خانه گشتم، کافتم خانه و دیگر صاحب خانه ها واقعا برای افغان بودنش قبول نکردن. یک تا همین صاحب خانه که این 3 ماه زندگی کردم مثلا دید ما چه قسم زندگی کردیم، چه خیلی زندگی داشتیم، مورد پسند قرار گرفتیم، این قبول میکرد و یا رجیستراسیون نکرد. اکنون از دیگر جای مثلا خانه یافتیم و یا رجیستراسیون نمیکرد صاحب خانه ها. فعلا این خانواده میگوید با 4 فرزند خردسالشان زندگی سخت و سنگین دارند و میخواهد مقامات ذی‌ربط و شخصان خیرخواه برایشان دستی مدد دراز کنند. اکنون تقدیرم بود است، من یک افغان گرفتم برای شوهر من، اگر افغانم هست یک کار، یک فعالیت اجازتی هم کار کند. 4 کودک نابالغ در مشتمان. من از این کودکا یک چیزی ساختم، هر جای روم مثلا یک مکتب دیگر بسیار کودکای من رنج دید. این بدترین چیز برای یک پدر و مادر همین هست که شرمنده ما فرزندای خود هستیم. بعد عوض شدن حاکمیت در افغانستان صدها شهروند آن به تاجیکستان فرار کرده، بخشی از آنها بنابر مشکلی بود و باش اخراج گردیدند. طبق آمارها حالا حدود 50 خانواده افغانستانی در ولایت سوخت رسما پناهجو هستند. به فرق از دیگر هموطنهایشان این خانواده اینجا پناهجو نیستند، بلکه طبق قاعده رسمی میخواهند صاحب جای کار و زندگی شایسته گردند. فرزا محمدی، رادیو آزادی، ناحیه مسجد. در نتیجه سوختور در بازار گلستان شهر پنجکین 280 نقطه فروش سودا و 20 مغازه در همشفت بازار قرار داشته ضرر دیدند. در این باره روز 13 نوامبر خدمات دولتی آتش نشانی وزارت کارهای داخلی تاجیکستان در صفحه‌اش در اینستاگرام خبر داده است. به حساب نهاد مذکور کارمندان خدمات دولتی آتش نشانی به مبلغ 27 میلیون سومانی مال و اموال بازار و منزل‌های استقامتی را از کام آتش نجات دادند. سوختاری که شب 12 نوامبر امسال در بازار گلستان سر زد به مغازه ها و منزل های استقامتی همشفت پهن گردیده در مجموع 792 متر مربع را فرا گرفته است. کارمندان آتش نشانی تنها بعد 4 ساعت تلاش توانستند علنگه آتش را خاموش کنند. سبب‌های سوختار از سوی مقامات تحقیق می شود. آتش گرفتن بازارها در تاجیکستان سالهای اخیر زیاد به مشاهده می رسد. مقامات در چند حالت گفتند که رعایت نکردن قاعده های بخطری سبب این حادثه ها شده است، اما در همه حالت جبران زیان رسیده به صاحبکاران و برقرار کردن تجارت آنها از مسئله های بحث برانگیز مانده است. دوستان مهربان، با این خبر رسیدیم به پایان نشر نوبتی برنامه اخبار آزادی. تشکر با یکایک شما که ما را پیوسته تماشا میکنید. اگر خواستید خبر و گزارش‌های از این بیشتر را بخوانید یا ببینید، را بیارید به صفحه‌های اجتماعی ما. خود را احتیاط کنید از آن و خدا نگهبان حرکت.